سلام، خسته نباشین. سلام. عامر اونالم، پدر متخان اونال. میخواستم آذرخش خانم. یه لحظه لطفاً. آذرخش خانم، آقای عامر اونال میخوان شما رو ببینن. بفرمایین داخل. ممنونم. سلام. خوش اومدی عامر. ممنونم. چطوری؟ من خوبم. خودتون چطورین؟ بد نیستم. از طرف متخان مشکلی پیش اومده؟ بله متاسفانه تو پروژه های اجتماعی که بهش داده بودم. چون یه دانش آموز کاری ناقص یا اشتباه انجام داده همچین مجازاتی بهش نمیدم. واقعا نمیفهمم تو با متخان چه مشکلی داری آخه؟ اگه میخوای اون قضیه رو سر اون طرفی کنی که... کدوم قضیه؟ از خانواده دامادت خوشت نیومده. عامر این قضیه ربطی به شرایط الان نداره. من با همه دانش آموزام عادلانه رفتار میکنم وگرنه نمیتونم همچین جایگاهی داشته باشم. متخان داره تراششو میکنه، درسشو میخونه، آروم شده، اما نمیتونه رضایت تو جلب کنه. تو که میخواستی مجازات اجرا کنی چرا امیدوارش کردی؟ میدونی که بچه تو شرایط سختیه. نمیدونم متخان چی بهت گفته اما فکر کنم با سانسور گفته چون حقایقو بهت نگفته. آها، پس پسر من دروغگو هم هست. بله متاسفانه. در ضمن خیلی بده که پسر تو هنوز نمیشناسی. وقتی متخان با هم تماس گرفت با بغض با هم صحبت میکرد، ناراحت بود، معتقده در حقش بی انصافی شده. پس در این حال بازیگر خوبی هم هست. دیگه خیلی تون میری. حس میکنم باید این اتفاقا رو شخصی برداشت کنم. این تصمیم بازگشتی نداره اما تو میتونی منو دادگاهی کنی. خب میدونم چه حقی دارم، نگران نباش. روز بخیر. روز شما هم بخیر. حالت چطوره عمو عمر؟ سلام آلپر، چطوری؟ داغونه. من و متخان جفتمون جریمه شدیم. بعد از مدرسه برم بیرون اما نمیتونم به بابا. تو هم جریمه شدی؟ برای چی؟ متخان گفت نمیتونم بیام، تو به جای من پول بذار. منم به آذرخش خانم دروغ گفتم. خب اونم گول نخورد. یعنی چی؟ متخان نیومده بود سر غرفه؟ نه عمو، میوه‌هاشم من انداختم دور. اعتراض کردم اما... باشه آلپر جان، ممنونم. فعلا عمو. به خاطر خدا. من اصلا نمیتوانم بنشین شما رو میشه بیام داخل؟ بله مهم نیست. برو بنشین. گوشم با توه. به خاطر برخورد تندم ازت معذرت میخوام. از هیچی خبر نداشتم. با دوست متخان روبرو شدم، آلپر. اون همه چیو بهم گفت. اگه مهلت میدادی از خودم میشنیدی. نمیدونم، متخان یه جوری بهم زنگ زد که از صدای گرفتش نگران شدم. خب منم یه پدرم، راستش به ذهنم نرسید بهم داره دروغ میگه. عامر بچه هامون همه چیز ما هن. منم توقع دارم بچه هام همیشه درست‌ترین کارو بکنن، اما توقع یه چیزه، باور یه چیز دیگه. خیلی معذرت میخوام، حق با توه. عیبی نداره، من ناراحت نشدم. سوء تفاهم همیشه پیش میاد، اما به نظرم بهتره با متخان حرف بزنیم. البته که حرف میزنم، نگران نباش. پس تو عروسی میبینمت. البته. بازم عذر میخوام. عیبی نداره، راحت باش. در ضمن این حد به جانب در اومدن یکم خوشایندت بود، نه؟ رنگت باز شد، آره؟ خب آره یکم. در اصل انتظار داشتم از در دادگاه برگردی اما شکر خدا زود فهمیدی. خوشحالی؟ خداحافظ. به سلامت. خب عزیزای دلم، نمیدونین چقدر دلم واسهتون تنگ شده بود. دل ما هم برات تنگ شده بود بابا جون. بابا جون حالت خوبه؟ آره. دخترم چطور خوب نباشم؟ آدم شما رو که میبینه دلش وا میشه. تازه دختر گل بابا ازدواج کرده. واسه جشن اون اومدم. چی میتونه بیشتر از این خوشحالم کنه؟
ازم عصبانی نشدی مگه نه بابا؟ نه البته که نشدم، تو که بچه نیستی. تو میتونی خودت تصمیم بگیری. بماند که وقتی دوستش داری برای من حرفی نمیمونه. مامان بعد عصبانی شد تو خونه حسابی بلبشو را افتاد. دعا واسه همین میپرسی. دختر انگار شما مادرتون رو نمیشناسی. ها؟ اون با همه چی مخالف. بی خیال، اهمیت ندین باشه؟ دخترم ببینم راضی هستی؟ آره بابا جونم، خیلی هم زیاد. خدا رو شکر. برای من مهم همینه. تو میخواستی ازدواج کنی، دعا پیش دستی کرد، مزدوج شد. آره یکم جامون عوض شد. خب حاضرین دخترم، میخوام با اجم آشنا بشی. حرف زدم یکم بد میاد اینجا. ببخشید. نگاه کن، او اینجاست. خشمداد جانیمان. سلام دختران، اسم من امان هست. سلام. خوشوقتم. منم خیلی خوشبختم. باباتون همش از شما حرف میزنه، شب میره راست میاد دخترام میگه. عاشقتونه خیلی. بشین عزیزم. آره باشه عزیزم. خب دعا هیجان زده ای؟ آره خوبه، کمم نه. وای خیلی خوبه. پیشا پیش تبریک میگم عزیزم، خیلی خوشحال شدم. خیلی ممنونم. اجم وقتی که شنید خیلی ذوق کرد دختر. دخترات خیلی خوشگلن، حتی از عکساشون هم خوشگلترن عزیزم. اونا گلای باباشونم، اونا پرنسسای باباشونم. بابا تو چطور میتونی اینقدر رو حد دروغ بگی پسرم؟ چه دروغی؟ باز چی کار چه کردم؟ دروغی چیه؟ پسرم حواست هست جلوی مردم چطور خرابم کردی؟ قرار بود سر قرفه وایسی اما نرفتی. وقتی هم جریمه میشی منو میندازی جلو. من احمقم دروغتو باور کردم، جلوی مردم آبروم رفت. بابا ببخشید حرفی ولی هم برای تو مونده؟ هنوز داره دروغ سرهم میکنه. برو کنار. بابا چی کار میکنی؟ خوب میدونی چی کار میکنم، گوشی تو بده. بابا. اون گوشی بی صاحبو بده من. دیگه از گوشیای قدیمی استفاده میکنی فقط واسه یه تماسمی. من جنگ رو انداختم یا آدم کشتم، این چه کاری آخه؟ بهترت بفهمی چه اشتباهی کردی، ترافیش کن. شاید بعدش بتونی اینا رو ازم بگیری. بابا امروز دوست دخترش رو بهمون معرفی کرد. انگار دنبالش کردم. فکر کنم دختره عروسی هم دیگه میاد. چی؟ مادر دیوونه میشه. خب چطور زنیه؟ شیک و پیکه؟ نه دخترم یعنی چی ای؟ دختره خوشگله، شیک و پیکه، به خودش رسیده، خیلی مثل مانکم میمونه. خب همچی دختری پدرتو میخواد چی کار؟ خیلی میبخشی. دیگه اینو نتونستم بپرسم مامانی. باشه اینجاش به سلامتی بگذره. ببین مبادا به مادر چیزی بگی یا الانش هم خیلی عصبیه. نه بابا قراره چی بگم؟ بشینم از دوست دختر بابام واسه مامانم تعریف کنم. خیلی عصبانی شدم، خوابم خراب میشه. من دیگه میرم اتاقم بخوابم. باشه شب بخیر. شب بخیر. الو جونم مامان. دعا جون تو چه حالی؟ خاله عکس تدارکاتو فرستاده، اونا رو میدیدم. حدس میزدم. میگم چطوره قبل از عروسی با هم یکم وقت بگذرونیم؟ چطوره خوبه؟ باشه. چی من و مامان بزرگم میان؟ نه من و تو مادر دختری دوتایی. باشه. خب فردا صبح پاتوق خودمون چطوره؟ باشه فردا با هم هماهنگ میشی. باشه پس تا فردا صبح خداحافظ. دوست دارم.
امروز مهمترین روز زندگیته. البته تو که ازدواج تو کردی، منم راضی نبودم، اما خب. حالا راضی شدی؟ نه، بازم نیستم. مامان شب عروسیمه و تو اینو به هم میگی؟ تو دختر منی دعا، جیگرگوشه منی. اصلا نمیخوام ناراحتی تو ببینم. برای همینم انقدر بال زدم دخترم. میدونم اما من با فاتح خوشحالم. بله، الان خیلی خوشی. امیدوارم اشتباه کرده باشم، بعد این خوشبخترم بشی دخترم. اما معتقدی که اشتباه نکردی؟ نه، من دارم میگم اگه دیدی اشتباه کردی همیشه جایی داری که بتونی برگردی. بریم. گاهی برگشتن سخت دعا. پس گرفتن حرفا، گفتن این که اشتباه کردم برات مشکله. فقط برای این که نگی یه عمر بدون این که خوشبخت باشی زندگی میکنی. اما تو هیچ وقت این کارو نکن. تو دختر منی عزیزم. خونه من خونه توه. در خونم همیشه به روت بازه. هیچ وقت احساس نکن محتاج کسی هستی. معلومه که میدونم، نیازی نیست که بگی. خب مادر آگاهی 10 قدم اونورتر رو میبینن که فردا دیدی گفتم و تحویلت بده. میدونم. منم سر مامان تجربه کردم. داشتم با نارضایتی زندگی میکردم تا روی پای خودم وای نسادم، نتونستم از اون زندگی بیام بیرون. تو این کارو نکن باشه. تو مجبور نیستی هیچ کس رو تحمل کنی. ازدواج معمولا تو روزای اول به نظر زنها خیلی جذابه، اما عشق کافی نیست عزیزم. مشکله، خیلی مشکله. اصلا نگران من نباش باشه. مامان، اونا از ما خوششون نمیاد. من مطمئنم. حالا چی شده الیف؟ باورت نمیشه، یه پارتیشن بزرگ اومده، گفتن به خواهش پنبه خانومه قراره بین 2 گروه مهمونا کشیده بشه. باورت میشه؟ چی؟ شوخی میکنی؟ بله، اما خواهر باهوش چیکار کرد؟ پارتیشنا رو نصفه باز وسط گذاشت. سالن پارتیشنه؟ متاسفانه. لباس عروسه، ببینمش. بیارین اینجا. عجله کن. اینجا بگذارید. نگاش دار، بذار یه نگاهی بهش. این چیه؟ این انتخاب دعاست خاله خانم. خدایا دارم خفه میشم. یعنی چی واقعا؟ خواهرزادم تو عروسیش اینو میخواد بپوشه؟ این آستینا دیگه چیه؟ یقه دکولتش کوب هست. یه وقت چش نخوره با این لباس. صبر کن، من میرم باهاش حرف میزنم. صبر کن. اینجا نه، من هنوز وقتش نشده. بعداً صحبت میکنیم. باشه، سکوت میکنم، چیزی نمیگم، تحمل میکنم. همین است. ببرین آویزونش کنین. خب ببرین یه جا. دیدنش داره عصبانی میکنه. خیر پسر زین به آنها هدیه داد. آره. چرا مامان؟
مادر شوهرشم دعوت کنیم. چرا مامان مگه ندیدین؟ نه خیلی نیستم، اما اینا به رسم و رسوم پایبندن. بعدش نگن خانواده دختر هیچی ندادن. به درک چقدر برام مهمه اون ابله‌ها چی میگن. بس دیگه چقدر حرف میزنین، بیان بریم پیش دعا. آرام باش آرام باش. اینجا سلام به همگی. ما رو یکم تنها میذارید لطفا؟ اوه عزیزم گل شد. ماشاءالله خیلی زیبا شدی. بله کاملا بله کاملا. چشم و دلمون روشن. آره خیلی. اوه عزیزم. تو دختر خیلی عزیزم هستی. آرام بمان. مامان جون عزیزم. خوشت اومد؟ خیلی خوشگل شدی. خواهر جون خیلی خوشگل شدی. باز عاشقت شدم. خیلی دوست دارم. من بیشتر عزیزم. خوشگله؟ وای خوشگل من. وای تو چقدر خوشگلی. حرف نداری عزیزم. آزارخش. دعا جون، این هدیه از طرف من و مادر بزرگته. آره مبارکت باشه عزیزم. شما چی کار کردین آخه؟ مگه چی؟ مال مادرم جواهر خانوادگیه. به مادرم هم رزم و دوست مصطفی کمال آتاتورک داده. واقعا چقدر جالب. مبارکت باشه دخترم. ممنونم. خیلی دوستتون دارم عزیزم. مبارکت باشه. ما هم دوستت داریم دخترم. عزیزم. خیلی خوب نوبت منه آبجی. سهم تو محفوظه. تاتا شوخی میکنی؟ میدونستی اینا رو دوست دارم مگه نه؟ البته که میدونستم. مبارکت باشه عزیزم. خیلی ازت ممنونم. حالا که وقت هدایاست اینم از طرف من. امیدوارم به سلامتی و خوشی ازش استفاده کنی دخترم. خیلی ممنونم. به دل خوش استفاده کنی. آمین. دختر عزیزم. اینم هدیه بابات. ببند رو لباس عروست. خب خیلی ممنون. این هم هدیه منه. بفرما. خیلی ممنونم آبجی نورسما. ممنونم. امیدوارم به پای هم پیر بشه. این مصطفی از طرف من است. اینم از طرف من و مصطفی. خیلی ممنونم نیلای جون. ممنونم ازت. واقعا همشون قشنگ بودن. عالی بودن. خیلی ازتون ممنونم. مبارکت باشن دخترم. منم خیلی خوشم اومد. بالاخره میگویند جواهرات بهترین دوست هر زنی هستند. اشکالی نداره مگه نه؟ بله بله همینطوره. بله. تو نمیخوای ساکت شی؟ خیلی خوب بابا.
ممنون پسرم، خیلی ممنون. لطفاً اینجا بشین. راستی دعا، یه سورپرایز دیگه هم برات دارم. چی؟ شوخی میکنی؟ موضوع فوری کجاست؟ من هرگز به تو نخواهم گفت. یک لحظه صبر کن. باز نیست. ما میخواهیم از موهای شما یک دارو بسازیم. خب بیایید با کمی گرد کردن شروع کنیم. مامان، بابا هم میاد. پسرم برایش مقداری بیاور، او خواهد خورد. اما امروز نگران نباش. باشه. خب پس بیایید شروع به درست کردن میکنیم. اول چه باید کرد؟ بله انجام میدهیم. ممنونم خوش. مامان انگار اومده سر خاک. انگار دارم تسلیت میگم. چه میگویید؟ بله، نیست. حواستون به میزا باشه. هر اتفاقی هم افتاد به خودم بگین. چشم. نور سما. ها. زنگ نزدی؟ ببخشید. واسه گلسینه. ها. من اونو کلن فراموش کردم، یادم رفت. اما من نکردم. خیلی ممنون. خواهش میکنم. خیلی خوب، خسته نباشیم. با اجازه. خوش بگذره. خانواده عروس خیلی عجیب و غریب هستند. خدا تو را ببخشد، به لباسهایشان نگاه کن. چقدر خوبه. فکر کنم به خاطر پول دخترش را به این خانواده داده است. آیا می‌دانید عبدالله چند بزرگوار است؟ این ازدواج دوام زیادی نخواهد داشت. الان است که پیداشون بشه. تو خوبی؟ خب چون قبلا عقد کردن یه راست میان پیست رقص. براشون سورپرایز خیلی خوبی دارم. همه شوکه میشن. حالا ببینیم. سورپرایز دین شله؟ بله. چی؟ عبدالله صاحب. خداوند ما رو ببخشد. نگه دارید. مگه قرار نیست برقصیم؟ نه من نخواهم رقصید. عبدالله صاحب میهمان ما کجا میاد؟ جاده ها اینجا متوقف میشن. من تا حالا نرقصیدم. ما داریم میریم. پسر توی قدم عقب‌تر بریم. او تازه دوباره کارش رو دید اینجا نگاه. بله میدانستم.
الف قطعا چنین کاری خواهد کرد. آخ مزین خانم جون کجا تشریف میبرید؟ چه زود پا شدی؟ اینجا جای موندن نیست عبدالله خان. خدا به دادتون برسه. ممنون. چرا پا شدی؟ شما میری؟ ایوه حالا چی کار کنیم؟ چی کار کنیم حالا؟ نمیدونم. آذرخش مشکل درست میشه. برای گفتن حقیقت اینجا حس خیلی خوبی داره. بعد از 10 دقیقه میتونین شیرینی ها رو پخش کنین. بله آقا. نورسما، مجلس چطوره؟ خوشت اومد؟ افتضاحه. افتضاح چیه؟ همه که شنگولن. منظورت از همه کیه؟ چون اکثر مهمونای ما که پا شدن رفتن آقا. این دختره سبب چی آوردین اینجا؟ نه نورسما، سبب کلمه درستی نیست. اینا تم کارناوال ریویوه. حالا هرچی. بله فهمیدیم. آره شماها خیلی مدرنین، اما پدر منم کلی دوست و آشنا و اسم و رسم داره. دختر دادن به خانواده مذهبی از چیزی که فکر میکردی سخت‌تر بود. میتونم درکت کنم، اما بازم سعی کن نگرانی تو کنار بذاری. از جشن لذت ببری. لذت؟ آذرخش کایهان خیلی متشکرم. آقا آمر اونال، عموی فاتح، کایهان پدر بچه ها. واقعا خیلی خوشبختم. تبریک میگم. متشکرم. من دخترها داخلن آذرخش؟ آره داخلن. میخوای ما منم داشتم میرفتم. خدا نگهدار. ممنون. شب خوش. ممنون. چه خبر آذرخش؟ چه خبر کایهان؟ ببینم این کیه؟ چه جونجونی شدی؟ کایهان چی داری میگی تو؟ گفتم که عموی فاتحه. اونو فهمیدم آذرخش. تو عروسی دخترت با یه مرد تو حیاط تنها خلوت کردی. حالت خوبه؟
کایهان به تو چه؟ باید بهت حساب پس بدم. ما جدا شدیم، انگار یادت رفته. تو داری ازدواج میکنی، من ازت میپرسم چرا ازدواج میکنی؟ فرق داره آذرخش. چیش؟ طرف آمر اونال معرفی میکنی، درباره من فقط یه کایهان میگی. منتظری رو اسمت عنوان بذارم کایهان؟ تو عوض نمیشی نه؟ همیشه همینقدر گستاخ بودی. لطفاً بحث نکن کایهان، ما فقط به خاطر بچه هامون اینجاییم. ممنون میشم اینو یادت نره. ترس یادم نمیشه. تو هم با نامزدم جمع آشنا میشی، یکم بعد میرسه، خودتو آماده کن. خب میادم بیاد، برای من مشکلی نیست. مامان از ما تقریبا هر کی اومده بودش را میبینم. تو میدونستی این رقاصه قراره بیام؟ من از کجا بدونم دخترم؟ آبرومون جلوی همه رفت، حواست هست؟ وقتی خاله عروس خواست بابا رو واسه رقص بلند کنه خوشگم زد. به نظرم این زنه خیلی زیادی راحته. بسته دیگه نیلا، بابات بدتر از این عصبانی میشه ها. خب اینجا حرف نزنیم، برو پیش دخترات لطفا. بابام اومد. عزیزای دل، چقدر دیر کردی؟ دخترم خیلی ترافیک بود اما اومد هم. میبینی که ها؟ دوماد سابقمون اومد. دیدم قیافه آذرخش شد. کارت بزنی خونش در نمیاد. میخواستی چی کار کنه خب؟ چون شوهر سابقش اومده بره وسط غیر بده؟ دخترم چرا همیشه یا 0 یا 100؟ آدم یا باید گریه کنه یا غیر بده. بیخیال تماشا کن ببین واسه خانواده دوماد چه زبونی بریزه. بیا با دامادت آشنا شو. فاتح خوش منم. نه خواهش میکنم. چطوری فاتح جان؟ متشکرم. شما چطورین؟ خوبین؟ خیلی ممنون، عالیم. راهم دور بود، یکم دیر کردم، ببخشید. اصلا مهم نیست. بفرمایید با خانواده‌ام آشنا شید. بیا شب همگی بخیر باشه. شب شما من پدر دعا هستم کایهان. سلام، خوش آمدید. خوش آمدید. ممنون، تشکر. احوال شما خانم عزیز؟ خیلی ممنونم. شما چطوری؟ متشکرم. خیلی عذر میخوام، راهم دور بود، دیر کردم. شعله دلم میخواد بکشمت. برای چی؟ اون رقاصا چی بود آوردی؟ خوشت نیومد؟ شعله نمیبینی مهمونای طرف داماد فرار کردن. ها میگی واسه این رفتن؟ دختر یه سوال ازشون نپرسیدی، همشون رفتن. خب گفتم سرگرم شین. خب سورپرایزی که نمیگن، از این جوونا خوششون اومد. تو کدوم عروسی همچین نمایش دیده بودین؟ شعله این آدما نه تنها مغزشون قدرت درک همچین سورپرایزی رو نداره، تازه فکر کردن ما عمدن از لج اونا این کارو کردیم. ای بابا بذار فکر کنن. خب به درک به مرور عادت میکنن. اینش کن. برادرم عامر، پدر دوم فاتح. بله بیرون آشنا شده. بیرون با آذرخش خلوت کرده بود. بله داداش آشنا شدیم. خوش اومدین. متشکرم. شعله یه لحظه میای؟ ببخشید. چی شد؟ اون یکی طرف عصبانیه. من از این طرف اون طرف گفتنا خسته شدم. مگه بازی فوتباله که تیم جدا شده؟ باور کن اونطوری خیلی ساده تره. اون سما اینجا منو سرزنش کرد. برای چی؟ از رقاصامون خوششون نیومده. برن با اشک چشم تو دفتر خاطراتشون بنویسن. نمیشه همه رو راضی کرد که. باش اومدم گفتم خودی نشون بدم، همه به هم حمله کردن. باور کن برای منم مهم نیست، اما دعا وسطه، خواهرت وسطه. کلی از مهمونا پا شدن رفتن. من چی کار کنم اگه اونا بلد نیستن خوش باشه؟ خیلی خب همینطوری سرخود هر کاری دلت میخواد بکن. باید میگفتم گفتم.
خیلی خوب، میگه چی کار باید بکنم؟ چه میدونم، برو پیششون یکم زبون بریز. خیلی خوب. برو. کوکو، چطوری؟ خوبی؟ خیلی ممنون خواهر زن. تو چطوری؟ سابق رو جا انداختی فکر کنم. عبدالله خان جون، منم میخواستم با شما صحبت کنم. میشه یه لحظه تشریف بیاریم؟ عبدالله خان جون، باید یه چیزی بگم. چه زن بی‌حیایی؟ رقاصا برنامه من بودن. نه دعا نه آبجی، هیچ کس خبر نداشت که عصبانی این از من باشه. نه خانم، فقط به همچین چیزایی عادت نداره. ما هم به خیلی چیزا عادت نداریم، اما خب ولش کنین دیگه. خلاصه این که لطفا شخصی برداشت نکنین، قصد بدی نداشتن. آبجی هم با من کلی دعوا کرد، به احتمال زیاد خونه که بریم پوستم کنده است. نه، ما نمیخوایم باعث دعوای کسی بشیم. نارنجکمون رفت سر میز خانواده دوماد. دخترم پاشو بادو. اوف. حالتون خوبه پنبه خانم؟ راستش خوب نیستم آذرخش خانم. بعد از اون رقاصای شما اکثر مهمونای ما پا شدن و رفت. پنبه خانم، شما به بزرگیتون ببخشید، من به شخص از اونا خبر نداشتم. همشون برنامه ریزی خواهرم بودن. البته من معذب نشدم، بالاخره این یه جشنه، درسته، اما اگه شما رو معذب کرده مسلماً که ناراحتم میکنه و باید همه راضی باشن. خب چی بگم؟ لابد چشممون کردم. خواستم ازتون عذرخواهی کنم. فکر نکنین که عمدی این کار کردیم. خواهرم متاسفانه حواسش به حساسیت شما نبوده. درسته بله. میگم چطوره فردا بیام پیش شما؟ بنده؟ بله اینجوری راحت‌تر صحبت میکنیم، اینجا صدا زیاده نمیشه. فهمیدم. میگم بیام شرکتتون یه قهوه چیزی با هم بخوریم. بله البته. خوبه، عالیه، باشه، پس فردا قرار گذاشتیم. البته. قربان، نامزدم یکم دیر کرده اما یکم قبل به هم پیام داده داره میرسه. اصلا مهم نیست. خیلی دلم میخواد باهاشون آشنا بشی. البته حتما. ها؟ اومد. عبدالله خان. سلام، شبتون بخیر. شبتون بخیر. پنبه خانم. خیلی خوش اومدی. تبریک میگم. ممنونم. مبارکه. خوشگل شد. خیلی. تو عروسی کلی سورپرایز بود، اما کایهانم بیکار ننشست. اون چه ریخت لباسی بود؟ شوکه شدم. چه دیوست؟ خوشگل شد. خیلی. تو عروسی کلی سورپرایز بود اما کایهانم بیکار ننشست. اون چه ریخت لباسی بود؟ شوکه شدم. چه دیوست؟ خوشگل شد. خیلی.
مگه اون دختر با حجاب بود وقتی تو باهاش آشنا شدی؟ نه مامانی، با حجاب چی؟ حتی برعکس، بیش از حد باز بود. منم تعجب کردم. خب تعریف کن ببینم. خب تعریف کردم دیگه، میگم باز بود. این دختر یه شبه با حجاب شد. مامان جون چیو نمیفهمی آخه؟ کایهان بهش گفته روسری سر کن، اونم کرده دیگه، خودش اعتقاد نداره. اما بابای من که اهل این چیزا نیست. بگذاریم الان از این چیزا حرف نزنیم دختر. مگه من بچم؟ چرا پیش من از هیچی حرف نمیزنیم؟ خیلی خوب، پس حرف بزنیم. بابات برای خودشیرینی واسه عبدالله خان از نامزدش استفاده کرده. اینم از واقعیت. خوب شد؟ ای پس فطرت. مامان تام خواهشاً پیاز داغشو زیاد نکن. ببخشید بابا، چرا باید سعی کنه واسهشون خودشیرینی کنه؟ چون اونا ثروتمندن، چون من تاییدشون نمیکنم، چون بابات همچین آدمیه دختر. اما کافیه برن تو اینستاگرام اجم، اون وقت میفهمن که معجبه نیست. اینم شد دروغ. آره نمیدونم راستش. چی من؟ یه سر به صفحه این دختره بزن ببینم. یه لحظه. این که اینستاگرامشو بسته؟ بفرما، اینم از کایهان خان. اون میدونه همیشه چی کار کنه. ولش کن، روزمونه با صحبت از اونا شروع نکنیم لطفاً. کسی بهت زنگ نزد؟ اما شرکت کلی گل فرستاده. دیشبم آذرخش خانم اومد پیشم و عذرخواهی کرد. مشخص بود از خواهر بی‌حیاش خجالت زده است. باز خوبه فهمیدن که کارشون اشتباه بوده. اون زنه چرا تو رو دیشب کشیده بود کنار؟ کی؟ عبدالله خان. دیشب تو رو چند نفر کشیدن کنار حرف زدن. خاله عروس رو میگم. اون عذرخواهی میکرد، گفت عمدی نبوده و این حرفا. منم باور کردم. کارتو بکن بعد بگو ببخشید. بگذاریم خانم، غیبت نکنیم. بله به ضرورت گفتم. چی؟ پنبه خانم چی میگی؟ رو حرف بزن.